احکام شریعت درباره راه از نشانه های الله سبحانه و تعالی این فهم بودن زمین است که انسان در سفرهایش از جای به جای دیگر انتقال می‌یابد. الله سبحانه و تعالی فرمود او آن پروردگاری است که زمین را برای شما قرارگاه ساخت و در زمین برای شما راه را ساخت تا بود که شما راه یابید. سوره زخرف آیت 10. و از شکر نعمت ها این رعایه کردن احکام شریعت در راه ها است و از آن احکام ها یکم از سرعت معین شده نگذشتن، دوم بریده نگذشتن چراغ که راه که نه به شما و نه به دیگران ضرره نرسد و یا تا شما هلاک نگردید، سوم در راه پوشیدن چشم از زنهای نامحرم و به یاد آوردن آن که برای شما نیز مادر، خواهر و دختر است که شما نیز بد میبینید که هیچ کسی به آنها نظر و یا تنگی نارد. چهارم دیگران را به آواز بلند موسیقی آزار ندادند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند آنی که مسلمانان را در راههایشان آزار میدهد به آنها لعنت واجب میگردد. پنجم به راه ها پرتاب خود را نپرتافتند. ابو بریزه گفت ای نبی الله به من چیزی تعلیم بدهید که از آن فایده برم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند از راه مسلمانان چیزهای آزاردهنده را دور بکن و اگر در راه چیزهای آزاردهنده را دیدی از درخت و یا استوان پس آن را به یک طرف گذار، زیرا این یکی از عملهای صالح است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند مرد از راه شاخ درخت را دیده گفت به الله قسم این شاخ درخت را از اینجا میگیرم تا به سبب این به دیگران آزاری نرسد، پس او داخل جنت گردید. حدیث با روایت امام مسلم. ششم در نزد چراغک ها اگر در انتظار ماندی آنی که در پیش است و یا در عاقبت تو است آزار نرسان. از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت است که میگوید روز عرفه و پیامبر صلی الله علیه و سلم از عرفات به راه برآمدیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم از پشت سرشان داد و فریاد زدند و راندن شترها را شنیدند و با اشاره با شلاق خود به سوی آنها نگاه کرده گفتند ای مردم آرامش خود را حفظ بکنید که خیر و نیکی با شتاب کردن و حرکت با سرعت به دست نمی آید. حدیث با روایت امام بخاری و مسلم. هفتم ماشینی که در راه در طرف چپ و یا راست شما می آید برای او حقی است که باید آن حق را رعایه نمایی، زیرا او برای تو همچو همسایه راه گذر است و برای همسایه حقی است اگر چند آن مقیم باشد و یا همسایه در راه. هشتم برای همه حق دارد ولی آنه که در اول است و او افضلیت داده می شود. نهم پیروی همه کارهای باش که برای سلامت ماندن تو باشد و مثل بستن کمربند در ماشین. دهم بر تو لازم است که نظام چراغک های راه را رعایه بکنی که آن برای حفظ سلامتی تو و اطاعت به قانون است. دهم و همیشه به الله سبحانه و تعالی توکل بکن تا در حفظ او تعالی باشد. همچنانه که الله سبحانه و تعالی فرمود و با الله توکل بکن و الله وکیلی بسنده است. سوره احزاب آیه 3.